این جو تکفیر که به وجود آمد اصل و اساسش از این خاطر عزیزان من که در افغانستان وقتی که جنگ شروع شد، کمک های خارجی ها شروع شد و برای امریکایی فرق نمی کرد که شما تکفیر شیعه میکنید یا نمیکنید در جنگ افغانستان. اما دولت پاکستان، دولت جنرال محمد ضیاء الحق، یک دولتی بود که از ایران بسیار هراس داشت. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ایران از شیعیان در جاهای مختلف به عنوان اهرم فشار برای علیه کشورهای مختلف استفاده میکرد. در لبنان مثلا حزب الله را درست کرده بود، در عراق، داخل عراق احزاب مختلف، حزب الدعوه، شورایی که باقر الحکیم در رأس اون بود، در جاهای مختلف احزاب مختلف درست کرده بود و این احزاب مختلف کارشان چی بود؟ نوکری ایران، نوکری خامنه‌ای و خمینی و دولت ایران، و برای اینکه برای دولت‌های منطقه فشار بیارن اینا. و تا امروز همین سیاست